به نام خدای شفیع و صبور، خداوند دانش، خداوند نور. مریم هستم، گوینده کتاب صوتی. قبل از هر چیزی میخوام کمی خودم رو برای شما معرفی کنم. من فارغ التحصیل از 2 دانشگاه در ایران در رشته‌های ریاضی و مامایی هستم که حدود 5 ساله به کشور ترکیه مهاجرت کردم و در حال حاضر دانشجوی ارشد مامایی در دانشگاه آنکارا. الانم اینجام تا با خوندن کتاب‌های مختلف در کنار شما باشم. امیدوارم لذت و بهره کافی رو از شنیدن این کتاب‌ها ببرید. بریم شروع کنیم. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی، اثر جیم ران. مقدمه. روزی که زندگیم تغییر کرد. تازه 25 سالم شده بود که با مردی به نام شوف آشنا شدم. در آن زمان اصلا نمیدانستم این آشنایی تا چه حد زندگی من را تغییر خواهد داد. تا پیش از آن دیدار زندگی من به طور شرم‌آوری مانند اکثریت افرادی بود که زندگی آنها خاکستری، همراه با دستاوردهای کم شمار و حتی خوشبختی کمتر از آن بود. من در نزدیکی کرانه رود اسنیک و در فضای پرمحبت بین جامعه کشاورزان جنوب غربی آیداهو بزرگ شده بودم. بعد از ترک منزل تمام وجودم پر از امیدواری برای به واقعیت تبدیل کردن رویاهایم بود. با این حال اوضاع دقیقاً آنطوری که انتظار داشتم پیش نرفت. پس از پایان دوره دبیرستانم فوراً به کالج رفتم، اما بعد از 1 سال از آنجا انصراف دادم. من بی‌تاب کار کردن و کسب درآمد بودم و تصور می کردم که پیدا کردن شغل برایم دشوار نبود. تصوری که درست از آب درآمد. پیدا کردن شغلی دشوار نبود. در واقع هنوز مانده بود تا تفاوت بین بهبود سبک زندگی و امرار معاش را دریابم. دیری نگذشت که ازدواج کردم و مانند هر شوهری قولهای بیشماری به همسرم دادم. قولهایی درباره آینده فوق‌العاده‌ای که با هم خواهیم داشت و آینده‌ای که من آن را چندان دور نمی‌دیدم. در هر صورت من آدمی بلند پرواز و برای موفقیت بسیار مصمم بودم. من سخت تلاش می کردم و با این شرایط موفقیت من حتمی بود، یا حداقل اینطوری فکر می کردم. شروع 25 سالگی من همزمان با کار کردن من به مدت 6 سال بود. بنابراین شروع به ارزیابی پیشرفتم کردم. دلهره داشتم که اوضاع دقیقاً بر وفق مراد نبود. کل دستمزد هفتگی من برابر با $57 بود. این میزان درآمد فاصله زیادی با قولهای من داشت و تفاوت آن با مبلغ صورت حسابهای پراکنده روبروی میز لق آشپزخانه حتی بیشتر بود. در آن زمان من پدری بودم با مسئولیت‌های روزافزون برای تأمین خانواده‌ام، اما مهمترین بخش قضیه این بود که من رفته رفته و به آرامی به درآمد ناچیزم عادت کرده بودم. اگر صادقانه حرف بزنم باید اشاره کنم که با گذشت هر روز به جای پیشرفت از نظر مالی در حال پسرفت و سقوط بودم. چیزی باید تغییر می کرد، اما چه چیزی؟ با خودم فکر می کردم که آن تغییر مربوط به سخت کار کردن نیست. این افکار برای من شوک آور بود، زیرا من با این باور رشد کرده بودم که تنها افرادی موفق می شوند که بسیار سخت تلاش می کنند. مثل روز روشن بود که اگرچه من بسیار سخت تلاش می کردم، اما به نظر می رسید دوران 60 سالگی من مانند بسیاری از افراد دوروبرم خواهد بود. افرادی ورشکسته و نیازمند کمک. چه تصورات وحشتناکی، نمی توانستم چنین آینده‌ای داشته باشم. هنوز پرسش‌های بی‌پاسخی داشتم
باید چه کار کنم؟ چگونه میتوانم مسیر زندگیم را تغییر دهم؟ به بازگشت دوباره به دانشگاه فکر میکردم. تنها 1 سال تحصیل در کالج وجه خوبی در فرم درخواست کار نداشت، اما با وجود خانواده‌ای که باید از آنها مراقبت میکردم، تحصیل مجدد به نظر غیر ممکن میرسید. سپس به فکر شروع کسب و کاری افتادم. این یک ایده هیجان انگیز بود، ولی البته که سرمایه لازم را در اختیار نداشتم. به هر حال نداشتن پول کافی یکی از بزرگترین مشکلات من در آن بره بود و همیشه برای هزینه‌های سر ماه در مضیقه بودم. شما تا به حال گرفتار چنین وضعیتی بوده اید؟ یک روز $10 گم کردم و به خاطر آن $10 چنان ناراحت بودم که به مدت 2 هفته حالم بد شد. ببین جیم، شاید فردی نیازمند اون پول رو پیدا کرده. این سخنان یکی از دوستانم بود که سعی در روحیه دادن و بهتر کردن حالم داشت، ولی باور کنید اصلا با آن حرفا آرام نشدم. من فردی بودم که باید $10 پیدا می کردم، نه اینکه $10 گم کنم. باید قبول کنم که در آن زمان آدم خیرخواهی نبودم. خب من 25 سالم بود، بسیار دور از رویاهایم و هیچ نشانه‌ای هم از چگونگی ایجاد تغییر مؤثر در زندگیم وجود نداشت. روزی خوششانسی به من رو کرد. چرا در آن بره از زندگی من؟ چرا این اتفاقات خوب رخ می‌دهد؟ واقعا برای این پرسش‌ها پاسخی ندارم. برای من این اتفاقات بخشی از اسرار زندگی هستند. در هر حال خوششانسی زمانی به من روی کرد که با مردی آشنا شدم، مردی بسیار خاص به نام ارل شوف. اولین دیدار ما در یک کنفرانس فروش بود که ارل در آن سمیناری را اجرا می کرد. نمی توانم بگویم ارل آن شب چه چیزی گفت که مرا مجذوب خود کرد، ولی هنوز به یاد دارم که حاضر بودم هر کاری انجام دهم تا شبیه او باشم. در پایان سمینار تمام شجاعت خودم را جمع کردم تا بلند شوم و خودم را به او معرفی کنم. ارل مهربان و بخشنده بود و آتش من برای موفقیت را دید و در نهایت از من خوشش آمد. چند ماه بعد من در سازمان فروش او استخدام شده بودم. من به مدت 5 سال درس‌های زندگی زیادی از شوف فرا گرفتم. او با من مانند پسرش رفتار می‌کرد و ساعت‌های زیادی را صرف آموزش فلسفه شخصی خود به من کرد. آموزه هایی که آقای شوف در سن 49 سالگی و به صورت ناگهانی درگذشت. پس از ماتم و سوگ برای از دست دادن آموزگار خودم، زمانی را وقف ارزیابی تأثیر او بر زندگی خودم کردم. متوجه شدم که با ارزشترین چیزی که او به من داده، نه پیدا کردن شغلی و نه حتی فرصتی برای ارتقا از یک کارآموز فروش به عنوان اجرایی شرکت است. خردمندی فلسفه ارل به زندگی و اصول بنیادین او برای زندگی موفقیت آمیز، چگونه ثروتمند باشیم و چگونه خوشحال، بهترین چیزی بود که از او فرا گرفته بودم. در چند سال بعد من ایده های او را وارد زندگی خود کردم و نتیجه آن شکوفا شدن من بود. در حقیقت پول بسیار زیادی به دست آوردم، اما در واقع لذت بخشترین بخش آن سهیم شدن این ایده ها با کارکنان و همکاران تجاری بود. واکنش ها پرشور و نتایج فوری و قابل ملاحظه بود. اگرچه خود را در درجه اول یک تاجر می‌بینم و نه نویسنده یا سخنران، اما بسیار علاقه‌مند به در میان گذاشتن ایده هایی به صورت ساده و مستقیم بودم که می توانند در تغییر دید افراد به زندگی تأثیر مهمی داشته باشند. زمانی که این کتاب را می‌خوانید تصور کنید در حال خرید کردن هستید. تنها ایده هایی را به کار ببرید که مناسب الان شما هستند. مطمئنا شما مجبور به خرید هر چیزی نیستید که فرد دیگری از شما می‌خواهد، اما شانسی به خودتان بدهید. صفحات پیش رو را با ذهنی باز بخوانید. اگر مطلبی به نظرتان منطقی آمد، آن را امتحان کنید و در غیر این صورت از آن رد شوید.
به یاد داشته باشید در هر کاری که انجام می دهید سعی کنید مانند دانش آموزی باشد، نه ثروت یک پیرو.